4 کاری که مردان در بستر انجام میدن و زنها ازش متنفرن. مردهامون یه حقیقتی رو باید بدونن. این عین واقعیت، این خود ماجراست که درصد خیلی زیادی از خانوما اصلاً از لذت تخلیه خبر ندارن، اصلاً تجربهش نکردن. خانومی میگفت من الان صاحب 3 تا بچه‌ام، 15 سالم از زندگی مشترکمون میگذره، الان به تازگی بعد از این همه سال رابطه، دقیقاً از اون شبی که شوهرم برای اولین بار اون حرکت رو برام زد، تازه فهمیدم که یک عمر لذت رو من باختم و در بیخبری بودم. واقعاً قبطه خوردم به اون روزایی که 2 تا پا داشتم، 2 تا هم قرض میگرفتم، من میشدم میک و شوهرم هم میشد اون گرگه، من بدو اون بدو. ای دل غافل که عجب نادونی بودم. حالا الان که طعم لذت رو، طعم اون تخلیه رو چشیدم، میفهمم که اون شوهر بیچاره چی رو داشته از دست میداده که هر دفعه من میپیچوندمش سگرماش میرفت تو هم. متوجه شدین چی شد دوستان؟ این حرفای یک خانم بود که من به شما منتقل کردم، ولی جالبه بدونید که تحقیقات نشون داده که این حرف 80% خانوماست که واقعا اون لذتی رو که باید هنوز تجربه نکردن که اصلا بخوان مشتاقش باشن، نمیدونن چیه که بخوان مشتاقش باشن. واقعا امان از ناآگاهی. خب حالا اگه شما میخوای بدونی که قضیه چیه، این آمار از کجا میاد، مرد چه کاری رو باید بکنه که نمیکنه، چه حرکتی که تا حالا اصلا انجامش نداده و یا اگرم انجامش داده اشتباه انجامش داده، با من بمون که توی این ویدیو قرار ازش صحبت بکنیم. کلا امروز میخوام از رفتارهایی که زن رو دلسرد و زده و بیزار میکنه براتون بگم و این نکته طلایی رو که در موردش صحبت کردم، این حرکت رو آخر ویدیو براتون توضیح بدم. پس آخر این ویدیو با من همراه باشین و حتما نظراتتون رو برام کامنت کنین که خیلی برام ارزشمنده. همه رو میخونم و دونه بدونه جواب میدم. مورد اول این که منتظر نمون لباساشو خودش در بیاره. این کارو تو باید بکنی. تو باید لباساشو بکنی. حالا میخوای آروم بکنیش یا وحشی و تند، اون دیگه بسته به میل خودتون داره که چجوری براتون هیجان انگیزتره، ولی این کار خودته. اکثر زنها این حرکت رو دوست دارن، چجورم دوست دارن. اگه بین دکمه باز کردنشون و آستین در آوردنشون هم وقفه بندازی و دلبری بکنی و بلد باشی که دیگه چه شود. همونطور که گفتم خانم‌ها این مورد رو خیلی دوست دارن. این دوست داشتنشون هم ریشه در همون شرم و حیای معروفی داره که همیشه ازش صحبت می‌کنیم. اینکه شما خودت براش در بیاری، شرمش براش کمتر از وقتیه که خودش بخواد اقدام بکنه. و اینجا یک نکته بگم که اکثر خانمایی که یه موقع توی دوران کودکی خدای نکرده بهشون نقطه چین شده، که به خاطر قوانین یوتیوب این کلمه رو من نمیتونم بگم، اینجا حروفش رو هجی میکنم بخونینش. بله، این خانوما که این اتفاق براشون افتاده معمولا تمایل دارن که خودشون لباسشون رو در بیارن و اگر مرد بره سمتشون و این کارو بکنه، متاسفانه به خاطر تجربه تلخی که داشتن اذیت میشن و اون خاطره تلخ براشون زنده میشه. توی مورد دوم روی سخن من بیشتر به سمت اون آقایونیه که تجربه دیدن فیلمای اونجوری رو زیاد داشتن. حالا الانم میخوان به همون شدت تند و خیلی معذرت میخوام وحشیانه کارو در بیارن. اینا متاسفانه باور کردن که این حرکات، این زنهای خستگی ناپذیر واقعی‌این. نیست، به خدا نیست. این یه صنعت آقایون. این یه صنعته که هر کاری میکنه که پابرجا بمونه. اگر به پشت صحنه این ویدیوهای سری بزنید میبینید که برای هر پوزیشن و حرکت چقدر کات میدن، قط میکنن، وصل میکنن تا جفت و جور بشه. اون سالاری هم که شما میبینید تا پایان فیلم همینجوری سربلنده و حالتش حفظ میشه، به خاطر اینه که همه جور دم و دستگاه و قرص و پماد و هر آنچه که لازمه اینه که استوار بمونه تا توی این کات کردن و یه موقع بچه سرش خم نشه، اینا استفاده میکنن. برای خانم هم همینطوره. از قرص و ماساژهای خاصی بین فیلم ها استفاده میکنن تا دووم بیاره، چون واقعا ویدیوهاشون طولانیه، واقعا حرکاتشون طولانیه. از یک طرف هم که 10 مود نور و افکت استفاده میکنن، از همه بر فیلم برداری میکنن، صحنه رو 50 برابر اون واقعیتی که هست به تصویر میکشن. خلاصه که اگر بخوایم واقعیت رو ببینیم 50% از این ویدیو هم نمیتونه واقعی باشه. پس خواهشاً نه عملکرد خودتونو نه عملکرد خانمتونو با این ویدیوها به هیچ وجه مقایسه نکنید که توقع بیجا و زیادی از رابطه
باعث بشه بهتون خوش نگذره و کمبود رو احساس بکنید. خانم داشتیم زیر شدت ضربه‌هایی که در حین رابطه آقاش نثارش می‌کرده، لوله رحمش پاره شده بوده و از داخل خونریزی کرده بوده. بعدم کارش به عمل جراحی کشیده. اون وقت کاشف عمل اومد که این آقا فیلم باز بوده و تحت تاثیر این فیلمایی که میدیده این دسته گل با آب داده. به نظرتون این خانم سابق میشه؟ دیگه میتونه تمایلی داشته باشه به رابطه؟ پس واقعا به این باور برسید که این فیلم‌ها به شدت ویرانگرن. مورد سوم این که توی یه رابطه سعی کنید این مسئله رو به خوبی مدیریت کنید که اگر قراره به پوزیشن عوض کردنه، بین مثلا 3 تا پوزیشن 2 تاش اجراش با شما باشه، یکیش بازن. از 5 مدل پوزیشن 3 تاش با شما باشه، یکی یا 2 تاش بازن باشه. در واقع اینو میخوام بگم که اجرا کننده اصلی باید خودت باشی، رهبر رابطه باید تو باشی. اینو برای این میگم که چون حتی زنی که فوق‌العاده آماده باشه، خواهانم باشه، پایه و همراه خوبم باشه، بازم دوست نداره که اجرا کننده اصلی اون باشه. طبیعیه دیگه، لذتی که در دادن هست در کردن نیست. دیگه برای خانوما بیشتر حائز اهمیته. طبیعی هم هست دیگه، حالا چه درست چه غلط اینجوریه دیگه. مغز ذهن همه این ماجرا رو همینجوری پذیرفته که در نهایت مرد کننده است، چه داخل اتاق خواب چه خارج اتاق خواب. و اینکه وقتشه که بگیم تفلکی این مردا، به دل نگیرین، مسخره نکردم و اتفاقا درکتون میکنم. به خدا از درد دلاتون توی 2 تا ویدیو یه عالم حرف گفتم. این ویدیو که تموم شد دوست داشتین بریم ببینیدشون که توی توضیحات میذارم لینکشونو. و اما مورد 4 و همون مورد آخر که اول ویدیو کمی ازش صحبت کردم، اونم اینه که 80% خانوما صرفاً فقط با دخول تخلیه نمیشن و نیاز به تحریک کلیتوریس دارن، نیاز به رابطه دهانی دارن، نیاز به رابطه انگشتی دارن. امیدوارم به سالار بر نخوره ها، ولی این مدلیان دیگه. اگرم قرار باشه از سالار لذت ببران استفاده کنن، این مواردی که گفتم پیش نیازشه. این که چه با انگشت و چه با رابطه دهانی کلیتوریس حسابی تحریک بشه، بعد دخول انجام بشه. و در خیلی از موارد هم خیلی از خانم‌ها اصلا دوست دارن که تخلیه‌شون با همین رابطه دهانی یا انگشتی باشه. خب اول ویدیو هم گفتم که اکثر این حرکت رو برای خانم اصلا انجام ندادن، یا اگرم انجام دادن اشتباه انجامش دادن. اشتباه یعنی چی جوری؟ یعنی اینا به خیابونای فرعی و اون چهارراها اعتقادی ندارن، فقط پا رو گذاشتن رو گاز و مستقیم رفتن سر اصل مطلب که اگه از اون بالا تا پایین یه ذره این دست رو بچرخونن، یه لبی اون بالاست، یه ذره پایینتر یه جاده کوچیکه، بعدم دوراهی میشه، تو هر راش 2 تا تپه نرم و خوشگل و مامانی، یه ذره پایینتر یه میدونه که اینا اصلا اعتقاد ندارن که یه دور میدون بچرخن بعد برن سراغ خودش. این چرخیدن و این دور زدن و این لمس کردن ها بدن زن رو آماده میکنه. یه اون موقع است که خودشون رو رها میکنن و کاملا آماده رابطه دهانی و رابطه انگشتی میشن و بعدش هم که دل به دلدار میرسه و وقت دخول میرسه. حالا اگه شما هم تا به الان که داری این ویدیو رو میبینی تا حالا هیچ لذت و کششی از سمت همسرت ندیدی، یه بار براش امتحان کن. و اینکه این نکته و این راز خیلی مهمه. بعضی از آقایون وقتی هیچ لذتی رو توی وجنات همسرشون نمیبینن به سایز سالارشون شک میکنن. یه ویدیو دارم که در اون کامل توضیح دادم که اصلا چه سایز بزرگ چه کوچیک از نظر علمی در لذت بردن زن هیچ تأثیری نداره، چون حتی سایز 7-8 سانتیش هم اون قسمتی از ناز خانم رو که مربوطه به لذت و تحریکشه پوشش میده. اگر هم خانم جزو اون 20% باشه که فقط با دخول تخلیه میشه، با سایز کوچیکش هم میشه. منتها این فرمان اشتباه ذهنه که فکر میکنیم که هرچی بزرگش خوبه. خب میخوام ببینم کیا تا آخر ویدیو با من همراه بودن و تا آخر ویدیو رو تماشا کردن. برای همین ازتون میخوام که اگر کامنتی قراره برای من بنویسین، داخل کامنت یه استیکر گل هم قرار بدین تا بفهمم که تا آخر با من همراه بودین و اینکه اون گل خیلی بهم انرژی میده. راستی اگر همراه جدیدمونم هستین، ساب کانال فراموش نشه، به جمع ما بپیوندین تا با هم و کنار هم صمیمی و عالی رشد بکنیم. دوستتون دارم و امیدوارم که حتما توی ویدیو بعدی هم ببینمتون. خدا پشت و پناهتون.